نمیده خیابان راحت هر اینجور اینجا خیابان هر جور راحتی در اندوستان است. شرایط خاصی گرفتن گواهینامه در اندوستان شرایط خاصی دارد که یکی از این شرایط زیر گرفتن 10 نفر است. به هنگام وقوع تصادفات فقط راهنمایی و رانندگی مقصر است. در این شهر با تراکتور هم میتوان در اسنپ مسافر کشی کرد. کسانی که قانون را رعایت کنند لگن آنها توقیف شده و اعمال قانون می شوند. حداکثر سرعت در این خیابان چه برای پیاده و چه برای راننده 150 کیلومتر است. به گفته کارشناسان این قانون برای کاهش جمعیت در اندوستان بوده است، اما با شکست مواجه شده است. به نظر می رسد حق تقدم با کسی است که با سرعت بیشتری رانندگی می کند.